سلام دوستان، به یک ویدیو دیگه از کانال سلامتی و زیبایی خوش اومدید. در این ویدیو قراره بریم سراغ یکی از پرمخاطب ترین و پرجستجوترین موضوعات زیبایی دنیا، رازهای زیبایی بلا حدید و اینکه ما چطور میتونیم با هزینه‌های کمتر همون نتیجه رو بگیریم. حتما دیدید که پوست بلا حدید همیشه درخشان و سالمه. آیا فقط به خاطر استفاده از محصولات گرون قیمت هست یا استفاده از یه سری روش‌ها و عادات ساده که میتونیم همه انجامش بدیم؟ تا آخر ویدیو همراه من باش، چون در آخر یک روش آماده و در دسترس برات فراهم کردم که میتونی همون نتیجه رو داشته باشی. و اگه از این سبک ویدیوها خوشت میاد حتما سابسکرایب بکن و زنگوله رو بزن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. خب بریم سراغ رازهای زیبایی بلا حدید. بلا حدید یکی از معروفترین مدل‌های دنیاست که همیشه پوستش مثل آینه صافه و آرایشش خیلی طبیعیه. نکته جالبش اینجاست که بلا حدید توی مصاحبه‌اش گفته که همیشه محصولاتی استفاده میکنه ترکیبی از برندهای لوکس و محصولات معمولی داروخانه‌ای هست. مثلا از کرمی مثل ولدا اسکین فود استفاده میکنه که خیلی گرون نیست و یا از دستگاهی به نام نوفیس استفاده میکنه برای لیفت و سفید شدن پوست صورت و توی مصاحبه‌اش گفته که زیبایی از سادگی میاد، نه از استفاده زیاد از محصولات گرون قیمت. خب بریم سراغ روتین صبحش. بلا حدید هر موقع که از خواب بیدار میشه یک روتین چند مرحله‌ای داره که هر روز به طور منظم این کار رو انجام میده. مرحله یک پاکسازی هست که توی این مرحله بلا حدید میاد صورتش رو با یک شوینده ملایم و بدون الکل میشوره و حتما میگه که صورت رو زیاد نسابید و فقط با دستای تمیز بشورید. اگه آرایش دارید قبلش از بالم یا روغن‌های پاک کننده استفاده بکنید، بعد از فوم یا شوینده های معمولی برای پوستتون استفاده بکنید. جایگزین ارزون شوینده های بلا حدید توی ایران میتونه شوینده های معمولی داروخانه‌ای یا صابون های گلیسرینی بچه برای پوست های حساس باشه. مرحله بعدی لیفت صورت با استفاده از دستگاه نوفیس هست. بلا عاشق این دستگاه. اول میاد با سرم های مخصوص پوستش رو کامل ماساژ میده با دستگاه تا گردش خون پوستش بره بالا و پوستش سفت بشه. اگه شما این دستگاه رو نداری میتونی از یخ یا رول‌های سنگی یا حتی قاشق سرد استفاده بکنی. البته قبلش باید از آبرسان برای نرم شدن پوستت استفاده بکنی. مرحله سوم استفاده از سرم و تونر بعد شستشو هست. بلا معمولا بعد از شستشوی صورت و استفاده از دستگاه نوفیس از تونرهای آبرسان و سرم حاوی ویتامین C برای درخشندگی پوست صورتش استفاده میکنه. شما برای تهیه نسخه ارزون میتونید از آب گل رز و یا تونر خانگی که ترکیبی از چای سبز و گلاب هست استفاده بکنید. در مرحله 4 از مرطوب کننده و آبرسان استفاده میکنه که توی این مرحله کرم محبوبش کرم ولدا اسکین فود هست که یک آبرسان و مغذی ساده است. جایگزین این کرم میتونه کرم های آبرسان نیوئا، کرم کامان یا کرم های سبک ایرانی باشه. در مرحله 5 استفاده از ضد آفتاب، حالا چه رنگی و چه غیر رنگی که بلا حدید از ضد آفتاب‌های رنگی استفاده میکنه، هم محافظت بکنه از پوستش و هم یک آرایش ملایمی به پوستش بده. و پیشنهاد من برای استفاده از ضد آفتاب حتما SPF بالای 50 هست. و در آخر آرایش سبک انجام میده که حالا این مرحله کاملا اختیاریه، ولی این مدلمون زیبایی طبیعی رو دوست داره و فقط از کمی هایلایتر، برق و کانسیلر استفاده میکنه و تمرکز اصلی بلا حدید روی پوست سالمه، نه آرایش زیاد. بلا حدید شبها هم روتینی داره که توی این روتین تمرکز کاملش روی پاکسازی عمیق و ترمیم پوستش هست که این روتین هم چند مرحله داره. مرحله یک پاکسازی دوباره هست که از روغن‌های مختلف برای پاکسازی پوستش استفاده میکنه. سپس با فوم یا شوینده میشوره و شما میتونید توی این مرحله از روغن نارگیل یا روغن آرگان طبیعی برای پاکسازی پوستتون استفاده بکنید.
مرحله بعدی استفاده از ماسک یا لایه بردارهای ملایم هست که معمولا از ماسک‌های ورقه یا ماسک خاک رس استفاده میکنه. شما هم میتونید از ترکیب ماسک خاک رس و یا عسل و ماست استفاده بکنید. در مرحله 3 از سرم شب و آنتی اکسیدان استفاده میکنه که مثلا از سرم های کلاژن و یا ژتینولدار استفاده میکنه برای ترمیم پوستش که نسخه سادهش سرم های حاوی هیالورونیک اسید یا روغن حاوی ویتامین ای میتونید استفاده بکنید. و در مرحله آخر از روغن‌های ساده‌ای مثل جوجوبا و آرگان استفاده میکنه و قبل خواب برای رطوبت بیشتر کمی اسپری گلاب به صورتش میزنه. ابزارها و نکات حرفه‌ای بلاحدید توی روتین شامل استفاده از دستگاه نوفیس برای افزایش گردش خون صورتش و لیفت صورتش هست، استفاده از یخ برای کاهش پوست و التهاب، استفاده زیاد از آب و خواب کافی هست که همیشه تاکید میکنه که این مورد از هر کرمی مهمتره و سبک زندگی سالم شامل رژیم غذایی متعادل، ورزش ملایم و خواب کافی هست و کاهش استرس و استمرار که بلا معتقده که اگر توی کارهای کوچیک استمرار داشته باشیم بهترین نتیجه رو میگیریم. اگه شما هم به مدت 14 روز این روتین ساده رو انجام بدی متوجه میشی که پوست چقدر صافتر، درخشانتر و سفیدتر از قبل شده. حتما 14 روز این مرحله صبح و شب رو انجام بده و نتیجه رو با من به اشتراک بذار. امروز فهمیدیم که راز زیبایی بلاحدید فقط استفاده از محصولات گرون قیمت نیست، بلکه ترکیبی از یک روتین ساده، منظم و مراقبت واقعی هست و ابزارهای خیلی ساده و یک روتین ساده ای داره. اگه از این ویدیو خوشت اومد لایک و سابسکرایب یادت نره و توی کامنت ها نتیجه استفاده از این روتین رو برای من بنویس. تا ویدیو بعدی مراقب پوستت باش و بدرخش.